اگه موبایل گرافی میکنی و از گیمبال استفاده میکنی ولی گیمبال تو هی داری عوض میکنی که تصویرات خفن و حرفه‌ای بشه ولی بازم اون چیزی که احساس میکردی نمیشه، این ویدیو دقیقاً برای خودت. سلام رفقا، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. امروز تو این محتوا در مورد این حرف میزنیم که چرا هرچی ما ویدیو با گیمبال میگیریم شبیه ویدیو توی تبلیغات نیست. چرا حرفه‌ای در نمیاد؟ آقا مشکل کجاست؟ من نمیدونم. با اینکه کلی آموزش میبینیم، راه رفتنهای به اصطلاح نینجایی تمرین میکنیم ولی بازم حرفه‌ای نمیشه. آقا خبر خوش این که مشکل از گیمبال شما نیست. آقا اینو هی عوضش نکنین، هی گیمبال نخرین، هی به خرج نیفتین. به خدا مشکل از گیمبالای شما نیست. مشکل از این سه تا اشتباهیه که امروز تو این ویدیو براتون میگم. راه حل های درستش هم بهتون میگم تا از همین فردا ببینی ولاگات و محتواها چقدر حرفه‌ای و سینمایی میشه. خب اشتباه اول اینه که بدنت علیهت کار میکنه. آقا این یعنی چی؟ یعنی این که ببین منو، این موقع که داریم راه میریم بالا پایین شدنه، موقع پاها همون حرکت بالا پایین شدن رو ما به تصویر منتقل میکنیم. همون میشه محور زد، پرش محور زد ما به اصطلاح میگیم. همون پرش محور زد نباید بذاریم به تصویرمون منتقل بشه. وقتی این منتقل میشه، وقتی این تصویر منتقل میشه، حتما یه نمونهشو میگیرم اینجا براتون میذارم. وقتی این تصویر و این تکون منتقل میشه به تصویرتون، یعنی اینکه انگار روی قایقی نشستین وسط دریا هستین. آره آقا فرزام، همین تصویر، همین تکونا مثل اینه که تو قایق نشستی وسط دریا هستی. هی اینجوری، هی اینجوری. خب راه حلش چیه؟ راه حلش اینه که یکی از راه حل گیمبال رو 2 دستی بگیری. نه، یه دستی نگیر. یه دستی مثل اینه که موقع رانندگی چایی یه لیوان چایی دستت باشه و رانندگی کنی، تمرکزی روی لیوانت نداری. اینجا هم اینجوری. گیمبالتو 2 دستی بگیر تا لرزشات کنترل شده باشه. آرنجاتو بچسبون به بدنت. نشون بده منو. آرنجاتو اینجوری بچسبون به بدنت بشه یه سپایی محکم برای تصویرت. خب بعد یه اشتباه دیگه ای که انجام میدن اینه که گیمبال رو دور از بدن خودشون نگه میدارن. همین دور از بدن نگه داشتن لرزش رو بیشتر میکنه. این هر چقدر به بدن، گیمبال هر چقدر به بدن نزدیکتر باشه، پرش محور زد کمتر ایجاد میشه. یه اشتباهی این که زانوها رو خم نمیکنن تصویربردارا. آقا فرقی نمیکنه تصویربردار چه با گوشی باشه چه با دوربین. این موارد که بهتون میگم شامل تمامی تصویربردارا در استفاده از گیمبال میشه. زانوها رو کمی خم کن. این حالت زیادی خمش هم نکن که خسته نشی. حرکت پاشنه تا پنجه رو تمرین کن. موقعی که داری راه میری پاشنه به پنجه برو. اوکی؟ ریتم تنفسی تو حفظ کن. از تکنیک 4-1-6 استفاده کن. یعنی 4 شماره دم کنی، 1 شماره مکس و 6 شماره بازدم کنی. تو این حالت تو حالت بازدم تصویرتو بگیر. آقا قانون نصف سرعت رو رعایت کن. من خیلی از تصویربردارا رو دیدم موقعی که این دکمه رکورد رو نمیزنه، یه لحظه اینجا رو بگیر آقا فرزا، تا دکمه رکورد رو نمیزنه اینجوری راه میره. بابا چه اصراری آخه، چرا با این سرعت؟ هر چقدر سرعت بیشتری داشته باشی قطعا لرزش بیشتری خواهی داشت. ببین نفسم در نمیاد. خب هرچی با هر سرعتی داری میری اونو نصفش کن. همینو تمرین کنی قول میدم خیلی از لرزشات اوکی میشه. اشتباه شماره 2 رکورد کورکورانه. آقا ما خیلی ها رو دیدیم موقع استفاده از گیمبال همینجوری 10 دقیقه تصویر میگیرن، اینجوری هر جا هم خوششون بیاد اینجوری تصویر رو میچرخونن
بعد میبینن یه جا چیزی مثلا یه تصویر خیلی خوبه همینجور برمیگردونن. بعد اصلا کلا یه چند دقیقه حواسشون نیست یه همچین تصویرایی میگیرن. خب حتما نمونه تصویراشو براتون میذارم. خب اینجوری اصلا یه تصویر سر و تهی نخواهیم داشت. آخرش هم میای سر ادیت، کلی شات بی سر و ته داری که هیچ جذابیتی برای خودت نداره، چه برسه به مخاطبات. همین میشه یه ولاگ آماتور. راهکارش هم همینه که از قانون 5 تا 10 ثانیه استفاده کنی، یعنی ویدیوهات 5 الی 10 ثانیه طول بکشه و از تکنیک A به B استفاده کنی. A به B چیه؟ یعنی این که ببین من تو A تصمیم میگیرم، یعنی تصویر ابتداییم Aه. خب تصمیم میگیرم که این تصویرم باشه. به B که رسیدم تصویرم این بالا باشه. خب تو این حالت من همیشه میگم یه خط فرضی برای خودتون موقع تصویربرداری رسم کنین روی زمین. خب وقتی مثلا من میگم که از اینجا شروع میکنم تا به اونجا برسم، از اینجا که شروع میکنم تصویر رو از این نما میگیرم، از این قاب میگیرم، به B که رسیدم تصویرم رو میبرم بالا. همین الان دارم تصویر میگیرم، فرضم تو هم از من بگیر. ببین از A شروع میکنم، به B که میخوام برسم تصویرم رو میبرم بالا. همین تکنیکا اگه رعایت کنین تصویرات کلی حرفه‌ای میشن. یه اشتباهی که تو اکثر تصویربرداری آماتور میبینیم اینه که وقتی میخوان یه لوکیشن رو نشون میدن و از تکنیک ماسک میخوان استفاده کنن، از پشت یه چیزی میخوان در بیان و یه لوکیشن رو نشون بدن، اینجوری نوردهی و فوکوسشون رو قفل نمی‌کنن و ما تو این حالت پرش نوری خواهیم داشت و جابجایی فوکوس رخ میده. نسبت به شرایط نوری و محیطی که اونجا داریم دوربین و گوشی خودش تصمیم میگیره که فوکوس رو جابجا بکنه و نور رو خودش تنظیم بکنه. پس بهترش اینه که ما قبل از شروع تصویربرداری تصویر دوممون رو دستمون رو بذاریم روی صفحه و نوردهی و فوکوس رو قفل کنیم تا موقعی که از پشت یه چیزی ماسک میکنیم و بیایم یه لوکیشن رو نشون بدیم دیگه جابجایی فوکوس و پرش نوری رو نداشته باشیم. اشتباه سوم، انتخاب اشتباه مدهای گیمبال. خیلی‌ها نمیدونن که تو گیمبال ما مدهای مختلف تصویربرداری داریم که نسبت به هر شرایط تصویربرداری میذاریم روی اون مد گیمبال. اینجا یه چند تا نمونه براتون میگم که برین گیمبالتون رو نگاه کنین. اگه این امکانات رو داشت حتما رو تصویربرداریاتون استفاده کنین. مد PF یا همون پن فالو که تو محور ایکس یا چپ و راست حرکت میکنه ولی محور تیلت قفله و گیمبال حرکتی نداره که مناسب تصویراییه که میخوایم محیط رو نشون بدیم. مد TF یا تیلت فالو که دوربین روی محور تیلت یا همون وای حرکت میکنه ولی پن قفله و به سمت چپ و راست نمیچرخه و مناسب اینه که از سر تا ته یه چیزی رو بخوای نشون بدیم. مد لاک که دوربین فیکس میشه و هر وریم گیمبال رو بچرخونی بازم دوربین حرکت نمیکنه و مناسب اینه که دالی مستقیم روی سوژه داشته باشید. و مد FPV که همه جهات حتی رول دنبال میشه و یه حس POV تور داره برامون و بیشترم روی تصویرهای اکشن به درد میخوره.
اگر میخوای همه این حرکت ها رو یاد بگیری یه سر به کانالم بزن که همه آموزش ها اونجا هست. خب امیدوارم این نکات کلی برات مفید باشه و باعث بشه که تصویرات سینمایی و حرفه‌ای باشه. اگه با این آموزش حال کردی یه لایک برام بکوب و صفحه‌مو دنبال کن که کلی از این آموزش‌های تصویربرداری و عکاسی با موبایل و دوربین دارم. تو ویدیوی بعدی منتظرتونم. مراقب خودتون باشین. خیلی مخلص.